بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صلوات برمه. دیروز در مورد اعتصام و تمسک به قرآن چند مطالب ذکر شد و حدیثی از امام امیر المؤمنین علی علیه السلام بیان شد که علی علیه السلام فرمود: تمسک بالقرآن واستنصحه واحل حلاله وحرم حرامه وصدق بما سلف من الحق. و تمسک به قرآن را علی علیه السلام اینم بیان کردن که نصیحت قرآن را پذیرا باشین و حلال و حرام قرآن را رعایت کنین و تصدیق کنین و چیزهایی که دمین قرآن هم ده. د قرآن کریم تمسک به قرآن را یک رنگ بیان مونه که یک کمی مختلف از بیان مولا علی علیه السلام که امام علیه السلام از دیگه جنبه بیان کردن و خداوند متعال دمینه آیت الکرسی تمسک به قرآن، تمسک به عروة الوثقی را بیان مونه که شرط چی ای است که شما اول نسبت به طاغوت کافر باشین. ارشاد مونه که فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی. کسی که نسبت به طاغوت کافر باشه، کفر کنه و نسبت به خدا ایمان داشته باشه، او تمسک به عروة وثقی کده و او عروة وثقی که منتی نموشه. عروة وثقی یک دستگیره محکم را موگه و او چیزی که انسان چنگ میزنه و محکم میگره برای نجات خو ارمگه عروة الوثقی. کسی که نسبت به کفار طاغوت کافر باشه و نسبت به خدا ایمان داشته باشه. خب طاغوت کیه؟ طاغوت را دمین روایات احادیث هم گفته طاغوت یعنی شیاطین، شیطان ها طاغوته و هر او حکمران و هر او شخص که بلی راه باطل باشه و کسان دیگر هم طرف باطل کش کنه اونا تمام طاغوته. و نسبت به طاغوت انسان باید کافر بشونه. یعنی کفر یعنی چی؟ انکار. کفر را باید انسان انکار کنه و طرف کفر و طرف طاغوت نره. این میشه کفر نسبت به طاغوت. اگر ای کار کد او فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها، که او عروة وثقی و او دستگیره محکم جدا نموشه. ای تمسک قرآن است که دیروز هم عرض شد که تمسک قرآن اگر انسان کنه انسان نجات پیدا مونه و انسان قلبش نورانی مشه و نورانی که شد راها پیش انسان واز مشه و روشن مشه، انسان هدایت مشه. هدی للمتقین. دمین قرآن چیزی دیگه که جزء تمسک به قرآن است که دمین قرآن هر او چیزی که وجود داره انسان بفهمه وره
و نسبت به ازو تدبر کنه و بلیش بخوای عمل کنه. یکی از چیزهایی که در قرآن کریم است اعتبار امو عبرت گرفتن است. عبرت گرفتن، خب عبرت آیاتی بسیار زیاد است که موگه یقلب الله اللیل والنهار ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار، که امی شاوروز شدن هم جزء چیزهایی است که خدا ایر خلق کده انسان ازو عبرت بگیره. اینا عبرت است برای اولو الابصار، کسانی که چمشی بینا است، بصیرت داره، بصیرت قلبی نه چم ظاهری بلکه قلب شی چمشی واز است و بسیاری حقایق رمی بینا. او انسان مش انسان اولی الابصار. اولی الابصار اگر انسان شد از شاوروز شدن دنیا از او انسان عبرت میگیره. ان فی ذلک لعبرة لأولی الابصار. دمینه تاریخ کدمو توغمونی بسیاری اشخاص او تر بودن که از هر چیز عبرت می گرفتن. در زمان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شخصی بود آمد پیش رسول خدا درو سوره قارعه را تلاوت مکدن. القارعه ما القارعه وما ادراک ما القارعه. امی چند آیات را که شنید دلشی لرزه خورد، تا پرید بیهوش شد. و رسول خدا بلی سر از آمد گفتو یگو مرض داره، یگو مشکلی سرع و از این چیز یگو خاص مرضی چیزی است داره که توی تر شده. مگه نه، ما ای سوره را که شما تلاوت کردین ما گوش کردم حالت ما خراب شد، ما بیهوش شدم. بس رسول خدا اور بشارت میده، مگر تو را ما برای بهشت بشارت میدم. مقدمینه ولمن خاف مقام ربه جنتان. و این آیت را برای زو مگه کسی که خوف خدا در دلش است برای زو دو بهشت است، نه یک دانه. جنتان، دو جنت است. خودی بهلول امینم نه از هر چیز عبرت می گرفت. هارون رشید آمد بهلول گفت که مرا نصیحت کو. بهلول گفت که فقط همین نصیحت برای تو همین کافیه که تو همین قصرها را توخ کو، همین محلها که مردما جور کده، حاکما جور کده و بر قبرای زنار توخ. یعنی می خود چی یک عبرته. خودی بهلول گفت یک دفعه درو طرف آسمان توغ مکد، خنده مکد، طرف زمین توغ مکد، چهره خو جمع مکد، قاش پیشنه مکد و حالت گریه پیدا مکد. طرف راست توغ مکد، خنده مکد، طرف چپ توغ مکد، باز همو حالت گریه و حالت پیشنه خو جمع کده، حالت ناراحتی اظهار مکد. یک نفر از اونش تیر شد گفت خب بهلول باز دیونگی تو سر زده، چی شده تو رو که گای طرف آسمان توغ منی خنده منی، طرف زمین توغ منی حالت گریه پیدا. مگه طرف آسمان که توغ منم آیت قرآن دا یاد ممایا و آیت مگه وفی السماء رزقکم وما توعدون. رزق مگه از طرف خدا از آسمان است، رزق شما دا آسمان است و او چیزهایی که شما وعده داده شده شما از آسمان است. و ما مطمئن میشم که رزق از ما از آسمان کنفرم است. ما مطمئن شدم، خوشحال میشم که رزق از ما از آسمان، کسی دیگه ما رزق نمیده، خدا ما رزق میده. امروز ما خوشحال میشم، مطمئن میشم که رزق از ما کنفرمه. طرف زمین توغ منم آیت د یاد مایا منها خلقناکم و منها نعیدکم و فیها نعیدکم. ازی خاک شما را مو خلق کردی و دمنی ازی خاک دوباره مرده مورین دمنی امزی خاک. او د یاد ما مرگ د یاد مایا که ما از امزی خاک که خلق شدم دوباره پس دمی خاک مورم واپس دفن مشم. اینجا ما ناراحت مشم که ما د یک حساب شاید ناراحتیش از این بوده که ما آماده نیم برای مردن. ما اعمال خود تبالی خوب برای خود جمع نکدم، برای آخرت خود ذخیره نکدم. خوامین امنا دمین قرآن رم تاکید در قرآن کریم که تمام مؤمنین باید نسبت به ازو بسیار حساس باشه که یا ایها الذین آمنو،
اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ای کسانی که ایمان آوردین تقوای اختیار کن، تقوای الهی داشته باشین و توخ کن که برای صبح خود برای فردای خود چی در ریمونین. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. قدمت یعنی تقدیم مونین، پیش ریمونین برای صبح خود توخ کنین. خب این چیزم که اما طرف راست توخ کد، طرف راست خوشحال بشد خنده مکد. خب طرف راست توخ کد چرا؟ بس مگه یاد مایه و آیت و اما من اوتی کتابه بیمینه فسوف یحاسب حسابا یسیرا. وقتی که تو منم روز قیامت خوشحال میشم که انشالله نامه اعمال از مرد دست راست از ما میده، حساب کتاب از ما آسان میشه و مرم بهشت. خوشحال میشم خنده ما مایه. طرفی چپ که تو منم و آیت دیاد مایه و اما من اوتی کتابه بشماله و او چیز کتاب انسانی که دست چپ انسان دموشه انسان مورا د جهنم، انسان رایمونه د جهنم او دیاد مایه. اگر کتاب از مرا نامه اعمال از مرا دست چپ از ما بیده بز ما مورم جهنم، ما ناراحت مشم. لیکن از هر چیز انسان میتونه عبرت بگیره و بهلول امینم نه عبرت گرفت و میگرفت هزار چیز. خب واقعیت زیاد است که مردم از مختلف چیزا حتی از بعض اوقات از مرچه انسان ببینه از ازوم میتونه عبرت بگیره، درس بگیره. همون نه که قصهش است دمینه کتابای چندوم است که او کدام یک سرداری کدام جنگ برای جنگ مرافت که مرچه را دید از او درس گرفت که هر چی که بال مکد تامو پرید باز بال مکد بار بار او آخر کامیاب شد و او دانه را که مبرد. گفت مهم از مرچه کم نی، باید امینت کوشش کنی. شکست که خوردی باز کوشش کو، باز استه استه کوشش کده بر تا کامیاب شنی. خو عبرت دمینه قرآن حتی دم آیات قرآن کریم است مختلفه فراوان آیات استه استه میتر اگر فرصت شد انشالله ذکر منم. شما کم توجه بیلین بلیزی آیات چون خود آیات قرآن کریم وقتی تذکر داده مشه، خوانده مشه، تلاوت مشه، قلب انسان نورانی چون نورانی مشه، چون که کلام رب العالمین است، کلام خدای، این کلام خود خدای. دمینه قرآن کریم آیاتی است که ان لکم فی الانعام لعبره، برای شما دمینه زی حیوانات چارپای عبرت. نسقیکم مما فی بطونه، شما را سیراب مونه از او چیزی که دمینه شکم یزینا است. فی بطونه دمینه شکم حیوانی چارپای از منه شکم شما را سیراب مونه. من بین فرث و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین، از منه شکمبه گوسفند یا شکمبه از حیوانی حلال گوشت، از منه شکمبه از منه گوبرا و از منه خون برای شما یک شیری گوارا برمشه که شما سیراب شونین. شارب سائغا للشاربین، کسانی که اوچی منو شیر را. خب منیزی عبرت است مگه ان لکم فی الانعام لعبره، د منیزی حیوان چارپایم عبرت. واقعا آدم توخ کنه که چطور مشه خداوند متعال برای انسان چی چیز خلق کده که د منی خونو گوبرو چی چیزا است از منیزو خالص لبنا خالصا سائغا للشاربین، یک شیر خالص از منیزو نا برمشه برای انسان. خو یک عبرت، عبرت ها فراوان است. دمینه حدیث از امام صادق علیه الصلاة والسلام است. اللهم صل علی محمد و علی محمد. مگه ثلاثه اشیاء لا ينبغي للعاقل ان ينساهن على كل حال. مگه سه چیز است برای عاقل شایسته است، خوبه که عاقل او را هرگز فراموش نکنه، در هیچ حال فراموش نکنه. و او سه چیز چیه؟ یک مگه فناء الدنیا، دنیا فانیه، یہ فراموش نکن. مگه هیچ عاقل فراموش نکنه. خب عاقل کیه؟ عاقل امام علی علیه السلام خب برای عاقل بیان مونه که عاقل کیه و عقل چیه. اول ای واضح شونه، از بعد باز آدم بگه فنای دنیا را بس فراموش مونه نمونه، از بعد واضح میشه. عاقل را مگه خود عقل یعنی العقل ما عبد به الرحمن
واکتسب به الجنان. امام علی علیه السلام درباره عقل مگه عقل چیه؟ مگه عقل او است که د ذریعه زو بیتنی رحمان را عبادت کنی و جنت را برای زو کسب کنی از د ذریعه زو عقل. اگر ای کار کد انسان عقل داره، عقل مند انسان است. اگر ای کار نکد و انسان عاقل نیه و بسیار انسان بیوقوفه کسی که کاری کنه که بره جهنم. ازی که دبال احمق د کائنات دیگه کی وجود داره؟ هرگز نیه. کس عاقل واسطه کی مگه العقل ما عبد به الرحمن، رحمان را خداوند را عبادت کنه او میشه عقل. چون اصل عقل چیز را مگه از عقال گرفته شده. یم کم ذره دقت میخواه کم دیات شنگوم نه. عقل از عقال گرفته. خب عقال چیه؟ عقال زانوبند شطور را مگه. شطور را پایشی زانویش بسته مونه که فرار نتنه. ای او زانوبند شطور را مگه عقال. عقل از عقال گرفته شده، یعنی او قوتی که انسان را از کارای بد روک مونه او میشه عقل. او قوتی که دمینه انسان است از کارهای که انسان را د هلاکت مبره د کډم اندازه انسان را روک مونه. برای انسان همو مثل زانوبند انسان است. او عقال برای انسان که رای انسان میگره که بوره طرف کارای بد، طرف جهنم، او میشه عقل. عقل از عقال گرفته شده. خب عاقل کسی که عبادت خدا کنه و جهنم نره و کاری کنه که نره جهنم بوره بهشت، این میشه عاقل. این موگه عقل. خب عاقل سه چیز را موگه باید فراموش نکنه. یک فناء الدنیا که دنیا فانی است. دمین قرآن هم آیات است که موگه کل من علیها فان، دبلی روی زمین هر چی است فانی میشه، فنا پذیر است. کل من علیها فان و یبقى وجه ربک ذو الجلال والاکرام. و صرف پروردگار عالم باقی ممنه، سوای خدا تمام فانی میشه. تمام امینم نه موت بلیش مایه، صرف اور صرف وجه الله است که موت نمایه ده بلیزو، مرگ نداره دیگه، تمام ممره. خب کل شیء هالک الا وجهه، تمام چیز هالک است، هلاک مشه، از بین موره. صرف وجه پروردگار هم ذات پروردگار که باقی ممنه، بس هلاک مشه. وقتی آدم هالک است، دنیا کلن فانیه، یہ دیات خو بیله و انسان عاقل است. اگر فراموش کد فنای دنیا را، مثل ازیه که انسان از یک طرفی نهر یا دریا بخواه عبور کنه، دبلی از پل بخواه عبور کنه بوره، و اصل هدف خو که او طرفی پل رفتن است، او طرفی دریا رفتن است، فراموش کنه باید بلی پل پڑاو بندازه. خو یہ انسان را مگه انسان عاقل نیه، خو یہ از بلی پل باید تیر شنی بوری او طرف، ده مقصد خو بیرس اینجی چی ششته وقت ضایع مونی. آلی انسان مگر فانی خیال نکنه، دنیا را خیال کنه باقیه دیگه. اکثر از موت که غافل مشه، خیال نکنه موت برای همیشه زندگی. امزو خاطر تمامی چیز آدم فراموش نه، خدا را فراموش نه، قرآن را فراموش نه، و تمامی حقایق هر چی است احکامات تمام را فراموش نه. بس ای فقط همیشونه که کوره خادم بوره پور کنه، ای پیسه جمع کنه، بس ای چیه؟ فنای دنیا را فراموش کده. پس ای تر انسان مگه عاقل نیه. عاقل باید فراموش نکنه فنای دنیا را. دویمنه چیز چیه؟ فناء الدنیا یک چیه و تصرف الاحوال، که حالتها کی تغییر منده من دنیا. میگن گاهی اخیام آیا، گاهی بهار مایا، گاهی گرمی است، خزام آیا، بلگا تام پر، حالتها مختلفه. خب دبلی انسان هم میتره، گاهی فقر مایا، گاهی دارایی است، انسان مالدار مشه، گاهی فقیر مشه، گاهی ناجور، گاهی صحتمند، مختلف حالتها است. تصرف الاحوال ایرم فراموش نکنه انسان، چونکه اگر فراموش کرد یک ناجوری آمد ناراحت مشه آدم، ای دستور روی ممکنه بیز نبگو چرا ما ناجور. خب وای ای دنیا ای چیزا لازمیه بلی هر کس مایا، از این فرار نمیتونه انسان کنه. خب تصرف الاحوال یہ چیزا باید انسان هیچ عاقل فراموش نکنه. و دیگه چی؟ والآفات الذی لا امان لها، سیومنا چیزی او آفات است، بلی هر کس آفت مایا،
هر قسم آفت امکان در باید که از او هیچ امانی نیه، بله هر کس آفت مایه، هر قسم آفت ممکنه باید، پس برای از او انسان تیار باشه و فراموش نکنه. خب درباره بخت النصر مگه، بخت النصر د بابل که د عراق علی شهر شسته، او زمان د زمان حضرت دانیال، او یک حاکم و یک ظالم بادشاه بود. حضرت دانیال را د قید کرده بود، د زندان بود. خود از یک روز خواب میبینه. خب گپ بدبلیه چیه؟ آفات برای یک فنای دنیا. این خواب میگرنه که سر ازی از آهن است، تن ازی از طلایه و پایایشی از مسه، سه دانه فلز. خواب میبینه تمامی معبرا را کوی مونه که بیا تعبیر خواب از مر کنو که ما ایتر خواب دیدم چیه معنا داره. خب کس گفته نمیتونه که تعبیر خواب از چیه. ای باز مگه خب حضرت دانیال را مگه او رو بیار از من زندان، شاید او بیتنه چون پیغمبر خدا بود و خوب خبر داره ای چیزا. ما مگه خب چی خواب دیدی؟ مگه ما ایت خواب دیدم سر از ما از آهن است، بدن ما از طلایه، پایای ما از مسه. این تعبیرش چیه؟ مگه تعبیر از اینه که تو دمینه 3 روز ممری، 3 روز بیشتر زندگی نمونی، 3 روز ممری. این بسیار ناراحت میشه. حضرت دانیال او رای مونه مگه ایر ببر واپس د زندان بند کو، ما ثابت مونم که دروغ مگه ما 3 روز نمومرم. دمینه خانه مور خود خو بند مونه مگه ما د 3 روز هیچ بور نموشم که یگو بلیز ما آفت نه یا که ما بومرم. غلام خو مگه او بلیز غلامی که اعتبار داشت که بسیار وفادار غلام است. او مگه تو د دانه دروازه است شو هر کس کی بایا بیزن اصلا توغ نه کو بچه ما یا زن ما یا هر کس مات بیزن نه لو پیش از ما بایا، شاید مو باعث مرگ از ما شونه بیزن. خو غلام شو مگه بالکل صحیح تو هم امر کدی مامی کارمونم ک تلوار د دان دروازه است مشه هر کس بایا بیزن کتاب پیش بادشاہ نره. بخت النصر. خب یک روز تیر میشه، 2 روز تیر، 3م روز که مشال نزدیکی غروب است، خوشحال میشه که 3م روز من درو تمام میشه، 3 روز که تمام شد دروغی حضرت دانیال ثابت میشه، باز ما نمومرم. ای باز مورد برو بر میشه، مورد توغ منه که سورج چکای غروب منه. دمی دوران تبال غروب نکده خوشحال میشه که نال برم خانه نال غروب منه دیگه. 3 روز پورا میشه، برم دانیال رم بگم که تو دروغ گفتی، ما 3 روز نمردم من زنده. ما اونمزو دروازه حواس شینیه، اونمزو دروازه درون میشه، غلام شد بغیر از اینکه توخ کنه میز نکت تلوار، میز نقش بر زمین منه. مگه بدبخت مگه ما تو گفته بودم که هر کسی دیگه که اماد مرد اور بزن، تو مر چر زدی؟ مگه ما ندیدم دیگه، تو گفته بودی هر کس اماد، ما بس زدم دیگه، تو توجه نکردم کیه زدم. اون نمونجه نقش بر زمین کد مرد. دمو 3م روز خود تبال 3 روز پورا نشد، غروب نکده بود و مرد. این تعبیر خواه کرد. آفت مای از او فرار نمیتنه. خود در زمان حضرت یوسف هم که 2 نفر دمینه زندان همزمان که حضرت یوسف داخل زندان شدن. خواه میبینه، یکش خواه میگرنه که بلی سر خو نان گرفته، پرنده مای از بلی سر شو نان مخره. و یک دیگهش خواه میبینه که انگور شبقه منه برای بادشاه شراب جور منه اور برای زو مبرمیده. این خواه خوب مای پیش حضرت یوسف بیان مونه که مایی تر خواب دیدم. خب مگه یکش مگه مایی تر خواب دیدم که نان بلی سر از مایو. خب مگه از تو اولانی که تو دمینه 3 روز تو را اعدام مونه، مورا تو را د پانسی لگتاو کده، تو را مکشه و از بلی سر تو پرنده مای از پوست سر تو مخره. تعبیر شمیه. و دیگهش مگه تو موری آزاد مشی، موری پیش از بادشاه دوباره بلی امزو کار خود دوباره موری که برای بادشاه ساقی گری منی، شراب مبری و آوار چیز می. خب این نفری که ایر مگه که مای تخاو دیدم بلی سر خو نان میدم، فورا مگه خب مای کاری کنم که ای تعبیر نشنه ایتر. مگه نه ما دروغ گفتم، مای تخاو ندیده بودم، ای تخاو ندیدم، ما مترس پیش خو جور که او را دیدم که او اینم نخاو دیده، گفتم ما می خاو جور کنم در حالی که خاو دیده بوده. او می خواست حضرت یوسف را بگه که ما خاو ندیدم، شاید او تعبیر دیگه کنه. حضرت یوسف گفت خاو دیده ندیده تعبیر نمیه، تو د 3 روز ممری، تو مکشه. و همی کارم شد. دمینه 3م روز ور برد، لگتاو کد و ور اعدام کد، پانسی داد، از بلی سرشی بعد چند روز پرنده آمد مخورد. این آفتی است. بعض اوقات بلی اجل انسان 2 قسمه. یک اجل مسمى است که هیچ تغییر نمونه. دمینه قرآن کریم مگه لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون، یک لحظه نه پیش میشه نه پس.
دمو سری وقت خو مایه اجل، لیکن یک اجل است اور مگه اجل معلق. اجل معلق چیه؟ از کارهای خو، از اعمال خو انسان باعث میشه که عمر خو کوتاه مونه. مثلا یک از کارها چیه؟ صله رحم خو آدم قطع کنه، قطع رحم، ارتباط خو کد نزدیکای خو انسان ارتباط خو کٹ کنه و ای عمر کوتاه مونه. و انسان عمر شد کوتاه شد زودتر ممره قبل از اجل مسما که برسه ای ممره. این موقع اجل معلق گای پیش و پس میشه، لیکن اجل مسما پیش پس نمیشه. امزو خاطر انسان بخواهد د اجل مسمای خو برسه کارهای خوب کنه، چون که دمینه حدیث است از معصومین موقع من یموت بالذنوب اکثر مما یموت بالاجال. حدیثه اکثر اونایی که ممرن از خاطر گناه ممرن، موقع بیشتر اونایی که از خاطر گناه ممرن بیشتر از اونایی که د اجل مسمای خو ممره. یعنی اکثر مردم د اجل مسما ام قطعی اجل خویج نمیرسه. موقع اکثر مردم بسیار اکثر دمینه حدیث اکثر گفته، یعنی بیشتر مردم امینم نه که د اجل مسمای خویج نمیرسه. چرا؟ چون گناه مونه. من یموت بالذنوب اکثر مما یموت بالاجال. اکثر است. پس واقعا بسیار جای عبرت است که انسان حدیث امیر موگه که اینم نه اگر استم باید آدم یک کاری کنه که زودتر نمره، باید اجل مسمای خو باید بیرسه آدم. شاید هم یک انسان عمرشی 100 سال 120 سال باشه، لیکن موقت گناه خو باعث میشه آدم دمینه 50 سال 60 سال 70 سال ممره. دمو اصل عمر خویج نمونه انسان. بس برعکس است. موقع اونهایی که بیشتر عمر مونن اکثرا از خاطر عمل نیک خو بیشتر عمر مونه از اینکه عمر از اون موقع است. یعنی یعیش بالاحسان اکثر مما یعیش بالاعمار. که عمر شی که اوقد مقدار است از خاطر احسان خو عمرشی بیشتر میشه. خب رایشی چیه؟ رایشی عمر بیشتر کردن همی که صله رحم داشته باشه آدم و یک صدقه، کارهای نیک، کلا هر کار نیک عمر را زیاد مونه، برکت میده دمینه عمر انسان. حتی ثابت شده میالی بظاهری خو روایات شد، مثلا کس رفته بین لیبارتری اور چک کده اور ثابت نکده کس تجربه، لیکن د یورپ تجربه کردن. دمینه یورپ چطور تجربه رفتن دیدن امونایی که مذهبی هستن بیشتر اونا توخ کردن که اونا مذهبی، فقط مسلمان نه غیر مسلمان هم تر عیسائی و میتر یهودیا من مسلمان رفتن دیدن اونایی که د عبادتگاه ها رفت آمد درن کت خدا ارتباط داره رابطه داره، دیدن اکثرا 10 سال بیشتر از دیگه مردم زندگی مونن. این تازه ثابت شده کدام تجربه روزمره کی تجربه ثابت کرده که 10 سال بیشتر از دیگه عمر مونه. اونایی که د زندگی های مثلا د گناه ها مبتلا است، خدا را فراموش کردن، از اونا کده اینا 10 سال بیشتر زندگی مونن. ثابت شده. و واقعا دمینه قرآن کریم وقتی که موږ ذکر خدا اطمینان قلب میاره، اطمینان قلب واقعا بهترین چیز است برای سکون انسان، برای ذکر انسان صحتمند بمونه. موږ الذين يؤمنون الا بذكر الله. خوب قبلا ټوکړه قبل ذو فعلا الا بذكر الله تطمئن القلوب. آگاه باشین بوسیله بذریعه ذکر خدا، یاد خدا قلوب انسان اطمینان پیدا مونه و این اطمینان قلب باعث آرامش میشه. آرامش باعث طولانی شدن عمر انسان میشه. عمر انسان زیاد، چون که هر چی انسان تنشن داشته باشه، هر چی دمینه انسان استراب باشه، معده درست کار نمونه. دیدین شما دیدی گاهی مثلا مختلف خراب میشه، معده که خراب شد تمام مرض ها از معده بال میشه. اول اثر شی دبل معده، معده نظام ش گڑبڑ کی شد. خو تجربه البته ډاکټر خو د معنی پزیشک او داکچ، لیکن آدم تجربه مونه واقعا نمو که انسان پریشان است، حالت استراب داره، تنشن داره، استرس دمینه انسان است. من گرنه که معده نظام ش در هم برهم میشه و هاضمیت کی رفت چیه، صحتم مورا خراب شد.
وقت صحت خراب شد عمر کوتاه شد، خود لازمه، خود لازم و ملزومه. اگر سکون داشته باشه بالکل شکم کاملا درست کار منه، انسان صحتمند وقت انسان صحتمند طولانی عمر منه، بالکل دو تو چار والا حساب است. الا بذکر الله تطمئن القلوب، که ذکر خدا قلوب را اطمینان میده. صلوات بر محمد. بار دیگر صلوات. خب گپ د بله عبرت بود که انسان علی حدیث هم می شد که فنای دنیا را انسان فراموش نکنه، تصرف احوال را انسان فراموش نکنه و امین امنا آفات بله هر انسان آفت آمدنی است و اورم انسان د ذهن خو بله کی چیزا شدنی است. و دمینه قرآن دیگر نمونه های دیگر فراوان ذکر شده که پورا حضرت یوسف را قصهش بیان مونه 111 آیت و 111 آیت مگه دون جماعه مگه دمینه از قصه فی قصصهم عبرت لأولی الالباب. ای عبرت دمینه قصه حضرت یوسف. عبرت چیه؟ تو لحظه لحظه هر آیت چی دمینش عبرت هاست. عبرت دمینه که برارایش که چیکار کرد، خودی برارایشی تشنه خون چی شد، میخواست بکشه دمینه چند دخت که بمره و از اونجا خدا نجات داد. اینا تمام عبرته. حسد کرد و امین امنا خودی حضرت یوسف بلی خدای قدر توکل داشت، ایمان داشت که خدا چطور از منی چا برد در کجا رسند چیر. و همین امنا برای هر انسان اینا عبرت های قرآنی است. بعضی بزرگای از ما مثل شیخ جعفر شوشتری که یک از علمای قدیم گذشته تیر شده که بسیار بزرگ عالم بود، لیکن از روزمره زندگی که رفت آمدهای حیوانات مختلف از هر کدام هم میتونه انسان عبرت بگیره. او چطور عبرت گرفت؟ یک روز در مسجد درو تعمیر میشد و از بالاخر درو همو سامانای مختلف همو متریالی که برای مسجد سازی است اونار درو میورد. ای درو یک کنار درو استراحت مکد کم دراز کشیده بود. دید که یک خر درو هم سامانا بلی پشت که همو سامان است، همو سامانی ساختمان برای بیلدینگ خشت بوده یا هر چی دیگه مگاورد او را تاکد از بلیزو بزی خر کنار رفت لم داد. یک دفع شیخ جعفر شوشتری گریه شروع مونه. ما پرسان نموگه آجاقا مگه چرا گریه مونی؟ مگه ما این خر دیدم گریه از این ما عبرت گرفتم. مگه چی عبرت گرفتی؟ مگه یه مر پیغام داد. پیغامش این بود که نه شیخ جعفر شوشتری ما وظیفه انجام دادم، کار خو بلیز ما وظیفه کی بود ما ور انجام دادم، من بار خورا وردم خالی کردم، تو وظیفه خو انجام دادی؟ تو تر مثلا رفتی اونجا دراز کشیده درو آرام مونی، ما خو این وظیفه انجام دادم رفتم اینجا لم دادم آرام مونم استراحت مونم، تو وظیفه انجام دادی؟ مگه اینی قدر ما عبرت گرفتم از این پیغام داد مرا. پیغام از این بود که او وظیفه انجام داده، آیا تو انجام داده نداده؟ ما گریم بلیزی مات که واقعا ما وظیفه انجام ندادم که هم دوم دنج دراز کشیدم درو استراحت مونم. وظیفه هر انسان امینم نظر چیز باید عبرت بگیره که واقعا ما وظیفه خو صحیح انجام میدیم درو. خدا برای از چیزی که انسان را خلق کرده آیا دبلی و نمزو انسان است؟ آدم شاکر است؟ چون که مؤمنین را صفات چی که بیان مونه دمینه صفات مؤمنین که شاکره، صفات مؤمنین نمیه که اقامه نماز مونه، این صفات چیه که انفاق مونه. و صفات های صدها صفت دمینه مختلف روایات برای مؤمنین ذکر شده. آیا مو وظیفه خود صحیح انجام میدیم؟ این باید دبلیش انسان توجه داشته باشه. اگر نه انسان کد حیوان بعض اوقات برابری مونه بلکه از او قدم پست موره، چون دمینه قرآن آیات است. اینا را باید آدم عبرت بگیره، باید درس بگیره تا بتونه بلیش عمل کنه. چرا تاکید قرآن د بلیزی است که انسان از درجه حیوانیت بره بال، درجه ملائکه برسه بلکه از ملائکه بره بال، چون که ملائکه زیاد درجهش بسیار بلند نیه. انسان میتونه از ملائکه بال بره. ملائکه درجهش یک حد خاص داره که از او قدر ترقی دیگه نمیتونه، لیکن انسان از او قدم بال میتونه بره. خود رسول اکرم
د معراج کی رفت. تازه معراج هم بعضی از روایات بیان مونه که 150 بار معراج رفته. مو اکثر شنیده شاید یک بار معراج رفته، نه، بعضی روایت است رسول خدا رفت آمد بوده، هر چند روز مو رفته، 150 بار د معراج رفته. و معراج هم که مو رفت مگه جبرائیل وقتی که مو رفت کد رسول خدا تا یک حد را که مو رفت جبرائیل روک مشد، چرا نمایی پیش مگه از بعد اگر ما پیشتر بایم یک ناخون دیگه اگر پیش بایم در مخرم. لو دنوت انملة لاحترقت، خودی جبرائیل مگه اگر یک ناخون دیگه اگر ما پیشتر بایم در مخرم، از بس از بعد ما دیگه نمیتونم دیگه شما برین پیش. خب انسان میتونه دو درجه برسه، لیکن چیکار انسان ها چیکار مونه خود خوب آورده د درجه حیوان برابر کده انسان. چطور؟ حیوان هم مخره مو مخری، خاومونه مو خاومونه، و ممل زندگی خو لذت میبره مو ممتر. خب بس فرق چی شد؟ خب سوال، خب مو امی عزاداری ها، امی عبادت ها، امینات چی برای چی انجام میدیم امینا را؟ اگر سوال کنه آدم هدف چیه؟ اگر آدم بگه هدف خود امزی عزاداری است مجالس، هدف خودی نماز ای درست نیه، اینا هدف نیه، بلکه بهترین وسیله که مور د خدا برسنه، مو قرب خدا را حاصل کنیم، لقاء الله حاصل شونه، دو مقام انسان برسه که خدا خود چی خطاب کنه، یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الى ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ای نفس مطمئنه، یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الى ربک، بیا طرف پروردگار خو رجوع کو، راضیه مرضیه، که اونم نه که تو هم راضی هستی از خدا، خدا هم از تو راضیه، یعنی رضایت دو طرفه و داخل شده من بندگان خاص از ما. فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، نموگد وادخلی جنتن، وادخلی جنتی، جنت خاص از ما. همون همونه که خانه کعبه خدا مگه بیت الحرام، بیت الله گفته، یعنی خانه از ما، خانه خدا، یعنی تشرف کده، یعنی شرافت ده او خانه. او جنت خاص را برای انسان مهیامون خداوند متبیاد منی جنت خاصی از ما. ده اون مقامات انسان میتونه برسه، لیکن انسان باید خود در درجه حیوان برابر بیله، بلکه بعض اوقات مشم از اون پستر. چون قرآن مگه می چیز را مگه این من مگه اولئک کالانعام بل هم اضل اولئک هم الغافلون. و آیت دیگه هم دمزی بار است. خب مگه اینا مثل چارپای ها است، مثل حیوانات چارپای، بلکه از اونام کده گمراه تر پستر. خب چرا؟ اولئک هم الغافلون، اینا غافلن. غفلت انسان را از خدا، وقتی انسان غافل شد خود خورم فراموش مونه، وقتی که خدا را فراموش کرد خود خور فراموش کرد، و انسان نمیخواه خود ترقی کنه، میشه از درجه حیوانیت پس. وقتی از چارپای که انسان پستر شد چی میشه؟ در درجه امی مختلف حیواناتی، فرض کو گو از حیوانات چی میشه؟ مارو گجدوم و امی چیزا از او کده پستر شد بعض حشرات است. خود او درجه می انسان میرسه، واقعا نمیده. این قرآن مگه این اترنیه که آدم خود آدم از پیش خوبه، قرآن رو مگه اولئک کالانعام بل هم اضل. چرا؟ چون که ده حد یزو امو کاراره که حیوان مون نیمونه. خب فرق چیه؟ یه دیگه هیچ فرق نداره. خب فرق بس مو میخوای چیکار کنی که از درجه زو بوری بال خدا بس برای زو هدفی که انسان خلق کده. مو پرسان خدا برای چی خلق کده مره؟ جواب شد من ازی آیت مگه وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. جن و انس خلق نکدم مگر برای عبادت خود، برای بندگی، که مو بنده خدا باشیم. عبادت خدا، عبادت فقط نماز و روزه نیه، عبادت خدا یعنی بندگی خدا. هر چی گفت آدم سر تسلیم خم باشه. وقتی که این کارکت از درجه حیوانیت بالمای انسان. خب مزید هر چی که اطاعت خدا را کده بوره درجه شمور بال از ملائکم کده مور بال انسان. صلوات بر محمد. امام علی علیہ السلام درباره عبرت ها مگه که ما اکثر العبر و اقل الاعتبار. چقدر عبرت ها است در دنیا، لیکن عبرت گیرنده چقدر کمه.
که عبرت نمیگیره. عبرت انسان اگر گرفت خود عبرت را، البته معنا شاید نکدم یا اگر مزید برای جوانا که واضح شونه. عبرت یعنی چی؟ عبرت از عبور گرفته شده. عبور، معبر، عابر، تعبیر، اینا تمام ریشش یک چیزه، عین بیر ری. عبرت و اعتبار، اعتبارم که گفته میشه از عبرت. عبرت از چیزی که انسان تیر کنه بوره دو دیگه طرف، از یک چیز نتیجه گرفته در یک نتیجه دیگه برسه، از یک چیز بینگرنه آدم و در یک نتیجه برسه، یعنی عبور مونه، از این عبور کده در یک دیگه مطلب میرسه. ایر موگه عبرت، ایر در عربی موگه اعتبار، یعنی عبرت گرفتن. عبرت گرفتن اعتبار موگه خود عبرت که عبرت که دمینه روایت هم امی است که امام علی علیه السلام امی روایت را که دمینه دیروز که ما دمینه از 69 نمبر نامه که برای حارث همدانی امام علی علیه السلام نوشته کرده بود، دمینه از امیر بیان مونه. واعتبر بما مضى من الدنیا، از دنیا کی هر چی که تیر شده، از عمر انسان از دنیا هر چی که تیر شده از او عبرت بگیرین برای او چیزی که باقیه. یعنی از گذشته زندگی خو انسان عبرت بگیره، برای آینده زندگی خو عبرت را عمل کنه دبلیشی و این کار را انسان انجام بده. او ایر موگه اعتبار، عبرت گرفتن. صلوات بر محمد و آل محمد. عمرو عاص که موگه 6 سال پیش از مرگ خو که معاویه رفت بیعت کرد و کمککار معاویه جور شد و ای بچه‌زی از ابتدا میر مو گفت که نرو کدزو آخرت خو خراب مونی، چرا موری کدزو؟ بس ای خلاصه گبی بچه خوش نکرد. مو بچه‌ش که نامش عبدالله بود. عبدالله یک کم نسبتا بهتر بود. ای رفت برال تیمی مرگ کی شد، بچای خو مگه یک کاری کنو که من نمرم. بچایش مگه مرگ خو ما گرفته نمیتونیم. عبرت نگرفت. بعضو چیه امو قول امام علی علیه السلام یاد چیه مات کی اجل انسان را حفاظت مونه. یک قول امام علی علیه السلام است که امو اجل مسمى که امو اصل اجل است او برای انسان حافظ جور میشه. چطور؟ اگر انسان اجل مسمى یک اجل داره که دمو وقت انسان قراره بمره اونمو باعث میشه که انسان پیشتر نمره، چون که قراره که دمو وقت خاص بمره پیشتر نمره. هر چی بلی انسان مصیبت بای، هر چی آفات و هر چی که بای انسان نمیتونه بمره، چون که او حافظ انسان قرار میگیره و انسان دمو وقت معین خو میتونه برسه. و امام علی را گبشی دیات چی مایا و مگه خدا رحمت کنه علی را کی گبر زد که واقعا اگر اونم نباشه ما بچاو مشم، اگر نه ما حتما ممرم. خلاصه او دمو حالت خلاصه از دنیا رفت، عبرت نگرفت. برای امروز این قدر بس. باز انشاءالله البته اگر وقت است باز دوباره یک چند آیات دیگر هم گفته زحمت شما رو تمامونم. دمینه قرآن کریم است که خود آدم باید عبرت بگیره. بهشتی ها دمینه خوب پرسان مونن. یتساءلون عن المجرمین، اونا سوال جواب مونه که دیگه دوباره مجرمینه که جهنمی ها است. ما از جهنمی ها پرسان مونن که ما سلککم فی سقر، چی باعث شد شما برین جهنم؟ بزونا جواب شیسته 4-5 جواب میده. قالوا لم نکن من المصلین، اول نه جواب شی که ما نمازگزار نبودیم. لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین، مو مساکین را اطعام نمکدیم. خب یعنی نماز را ذکر شموشه و اطعام مسکین را ذکر شموشه. در قرآن کریم جای جای قرآن در مختلف جایا امی چیز را خدا تاکید داره که مگه یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون. اقامه نماز مونه و انفاق مونه، از رزقی که خدا داده از منی از انفاق مونه. یا او جاهای دیگه است اقاموا الصلاة و آتوا الزکاه، اقامه نماز مونه زکات میدن، لیکن اقتصاد در کنار عبادت. اینجا اینا خود جهنمی همی چیز را مگه خدا کی دمینه قرآن بار بار در مختلف جایا گفته اقامه نماز کنین، زکات بدین، انفاق کنین و اینا نکدن.
بس اینمی چیز را دونجی وجهش بیان مونه مگر لم نکن من المصلین مو نماز گزار نبودیم ولم نکن نطعم المسکین مو مساکین را اطعام نمو کدیم کورای زنار پور نمو کدیم ضروریات زنار مو پورا نمو کدیم ونخوض مع الخائضین کدن زو آدم هایی که بیهوده کاری مکدن کدوزنا د بیهوده کاری مشغول بودیم ما بیهوده کاری مکدن البته میالم واقعا بسیاری بیهوده کاری هم تمام روز دمینه سوشل میڈیا لگیا اینا بیهوده کاری ہے این مینا انسان را اگر توخ کنه واقعا انسان امکان داره کش کنه طرف جهنم ای جزئی امزی شاید مصداق نمزی جواشه که نخوض مع الخائضین یعنی اونایی که خائض یعنی که د کارهای بد و ډوبکی زده د مشغوله خائض اصل میں دمنه خود غوتور شده دمنه بیهوده کاری غوته زده انسان ډوب شده دمنه کارهای لغو بیهوده مگمو ممن کدزنای کارهای بیهوده مکد کدزنا غرق بودی بیهوده کاری مشغول بودی اسے باز ازو بعد ادامه شی مگا تا کہ مو قیامت رم فراموش کده بودیم قیامت را فراموش کده حتی اتانا الیقین تا کہ مور مرگ رسید د مرگ که د بلیز موامات یقین کدیم د یقین که رسیدیم و وقت کار از کار گذشته بود مرگ انسانم وقتی که میرسه چطوره که مگه پای انسان شروع میشه پای انسان شروع میشه بقول آیت الله جوادی عمولی مرگ که مایه از پای شروع میشه مایه انت د بدن استی مایه تا که د گلون و استی از بور میشه روح دیروزم که از امام علی علیه السلام مو حدیث شی گفت که مرا د سه جای میبینی یک او جای که گفت که نفس تو د اینج بیرسه یعنی وقتی که از پای شروع میشه مای نفس اینج رسید امام علی علیه السلام آدم میبینه اگر محب علی علیه السلام باشیم مینگر آدم و این انسانم وقتی که د حالت مرگ میشه تا یقین از دنیا کاملا نرفته بعضم هم جای توبه داره یمزو خاطری نا گفتم مردی تا که مردی از بعد بس قصه تمام شد اگر پیش از مرگ ایچ کارار اگر یگو کدا باشه جهنمی نیه قطعا میتونه راه برایش است که بره بهشت میتونه بهشتی شونه چون که دمینه تاریخ افرادی بودن که تمام زندگی کافر بودن تمام زندگی بت پرست بودن جادوگر بودن یک ازمزو افراد سحره فرعون بود پورا زندگی خو بت پرست کافر جادوگر بودن وقتی که امات معجزه حضرت موسی علیه السلام را دید گفت نمو ایمان میاری بلی خدای موسی و هارون ایمان آورد فرعون دمکی داد گفت بغیر اجازت از چطور ایمان آوردی گفت ما ایمان آوردی گفت ما تو موکشی دست پای تو از خلاف کٹ منی پای راست و دست چپ یا پای چپ و دستر کٹ کدش تو مور لگتا منی گفت لا ضیر ضرری نکدیم موری خود خدای خود خو ملاقات منیم و امی کارم کد فرعون نار کشت با ایمان از دنیا رفتن شهید رفتن از دنیا پورا زندگی کافر بود پس دمینه زی آیت هم وقتی که انام ہوگا حتی اتان الیقین مردی وقتی مرد و کارای خو کده بود و مرد توبه نکد معلوم میشه به توبه از دنیا رفتن اینا جهنمی شدن امزو خاطر زنا پرسان مونه ما سلککم فی سقر چی چیز باعث شد شما برین جهنم ای چار چیزا گفت نماز نمیخواندیم اطعام مسکین نموکدیم یعنی نفاق نموکدیم و کدم بیهوده کاری ها مشغول بودیم و آخرت رم نکذب بیوم الدین و روز آخرت را تکذیب مکدیم حتی اتانا الیقین تاکہ مور یقین حاصل شد رفتیم مردیم قبل ازی اگر دی چار کار اگر تکذیب دینم اگر آخرتم انسان کرنا نمازم نخوانا اگر انسان اطعام مسکینم نکنا بیهوده کاریم مشغول باشه توبه کنه خدا مو بخشه بعضم می جهنمی نیه اگر مرد اوٹم کار از کار تیر میشه چون دمنه آیات قرآن است که مگه الا الذين تابوا واصلحوا وبينوا فاولئك اتوب علیهم خدا مو بخشه اونارا که توبه کنه و کسانی که در حالت کفر از دنیا موره برای ازنا بخشش نیه مگه بلی ازنا لعنت خدا و ملائکه و تمام الناس اجمعین اولئک علیهم لعنت الله بلی ازنا لعنت خدا و رسول و تمام ملائکه و تمام انسان ها
که حالت کفر بوده. اگر توبه کنه اون مثالایش است و بسیار زیاد مثال هست که بسیاری بودند پورا عمر خوالی فوزیل یکی از او افراد است که مگه بسیار آدمی بد بود، داکو بود، دوز بود که مرافت هر کس را اینقدر امزو در یک لحاظ چیم سفید انسان بود، هر کس هم گفت ما امروز در خانه تو ما ام دوزی و ما رفت در خانه شاو تمام خبر بود که امروز شاو گفته در خانه از من دوز ما ما رفت در خانه دوزی مکد کس جرأت نداشت که رای زور بگیره. وی تر آدم بود مگه یک روز بال مشد بلیه یک دیوال یک نفر که درون خانهش بوره دوزی کنه او نفر درو قرآن تلاوت منه الم یعنی الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم بذکر الله. آیا وقت چی نرسیده که از خدا ترس بخورین، ذکر خدا کنین، د یاد خدا باشین؟ وقت نرسیده تبالی تا کی معنایش همی میشه ای بس کت خود خو فکر مونم نه واقعا وقت رسیده دیگه پورا زندگی خو داکا زدی و دوزی کردیم بس دیگه تا کی توبه کت از بلی دیوال تام میشه توبه مونم مور یک پرهیزگار انسان جور میشه که برای توبه وازه و همین هم مثال های دیگه است که یک نفر مگفت بسیار بد انسان بود، بسیار بد که هر گناهی که تصور منی کده بود. یک روز مورد حرم امام علی علیه السلام زیارت منه درو نامشی علی سیاه همی طرح یک نام داره مگه یا مولا نام استم علیه نام ازمام علیه خود تو کجا ما ده کجا خلاصا ما پیشیمان استم ما کاراهی بدی کدوم بد کدوم توبه منم چیکار کنم حال خلاصا پیشم شد غلطی شد آینده دیگه نمونم توبه و منج از دنیا موره از دنیا کی موره مگه یکی از مراجع تقلیدی که در نجف بوده خواخ مینگرنه که بور یکی از اولیاء خدا از دنیا رفته بور تشی جنازه شکو د خوب شان و شوکت تشی جنازه کو ای که ما توغمونه که غیر ازی که یا آدمی بدی که بسیار بدماش و بدکار و امی مرده و دیگه کسیش نمرده پس مو فهمه که نیمی آدمه منظور نیمی آدم است که خود توبه کده بود و د خواهش ما که بور تشی جنازه زرکو خدا و یقینا خدا مو بخشه. اگر د حالت گناه، د حالت کفر، د حالت شرک اگر انسان از دنیا بوره بس دیگه کار از کار تیر شده تا وقت که انسان دم داره حتی دم انسان تا نسبی بدن هم اگر برسه چون انسان مفهم پای انسان یخ میشه استه استه یخ میشه بالمایه تا د سر میرسه دمی دوران هم که انسان نفس داره یک شعور داره یک مفهمه یک چیز داره بقول آیت الله جوادی عمولی دمو تیم خالی بگی یا الله کار تو شد خدا مو بخشه خدا قدر مهربانه خالی عمول از بیتنی یا الله چون که بعض اوقات اگر دمینه دنیا انسان از ذکر خدا غافل اگر شونه سوال چرا بعضی ها را که تلقین امی که مرده را دفن مونه تلقین منشر تلقین برای چیه بعض یک سوال کرده بود از یک نفر خب چرا تلقین منو خود پورا زندگی مسلمان بوده امی نامای اماما را که میگره نام خدا پیغمبر کتاب قرآن اینا تمام آخرت چرا درو بعض اونج تلقین منه یک وجهش این است که انسان امو بعضی انسانا که ممره و سختی مرگی قدر شدید است که نام خود چم زیاد چموره کجا که نام دیگه ده چی بومنه نام خود چه زیاد چموره مگه بعض اوقات ترمش چون که دمینه زندگی ذکر زیاد نکده و د خود یاد خدا نبوده د اونجا ما زیاد چی موره چون د منی دنیا وقتی که زنده یا خدا د یاد چی نیه بزونج د یاد چی ما مگه بعض اوقات بعضی انسان است د دنیا مو ذکر خدا کمتر مونه یا بعض اوقات نمونه کی ممره د اونجی از چی ملائکه پرسان نه مگه من نبیوک نبی تو کیه مگه بعض اوقات سوچ مونه د نتیجه نمیرسه مگه نبی کی بود نامش چیه آخر بعد از مدت ها دایات چی مایا مگه خو نبی مو بود که بلیش قرآن نازل شده بود علی نامش چیه نامش زیاد چه رفته چون که صلوات نموگه صلوات بر محمد و بعضی انسانا که مگه وقتی که ممره و شدت موت شدت تلخی جال کندن بلیش قدر شدیده که مگه دو ملک که ما ازو پرسان من ربک مگه تو رب از مایی مگه گرز میز نشر رب از تو مایی چون که در زندگی خدا را نشناخته و از در اونجا نمیشناسه دیگه
انسان اینمینجی هرچی است میتونه اینمینجی کار خورست کنه تاکه از دنیا رفت آماده باشه تیار باشه. امروز دمینی آیت قرآن کی تلاوت هم کردم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. برای صبح چی را یمونی ور بلیش توجه کو تقوا داشته باش. آدم وقتی که ممره چون که د یاد خدا د زندگی خونیه اونجا خدا را فراموش منه مگه تو را بزمسته نبی کیه مگه آخر دیات چما که کسی که بلیش قرآن نازل شده بود نام تمام چیزا فراموش منه. چرا د دنیا چون که د یاد خدا نبوده یاد که هرچی بیشتر آدم کنه باز اون ملکه نفسانی جور میشه دمینی وجود انسان او چیز پیدا میشه دمینی وجود قرار میگیره پوست و گوشت و خون انسان میشه جزئی بدن انسان میشه باز اون نمیتونه از انسان جدا شونه. اگر انسان دیونه میشه باز هم خدا را یاد منه چون بودن بعض انسانا که دمینی زندگی خدا یاد خدای قدر زیاد بود که بعض اوقات هم موجی دماکه که دمینی ایران عراق جنگ کی بود دماکه میمد بعضی دیونه میشه دماغ شي الټا مشه ممکن بعض هم خدا را یاد میکرد الله اکبر سبحان الله نماز شزیات چ نمورف کدم ز حالت دیونگی خو نماز می خواند لیکن بعضی برعکس که مو د حالت دیونگی کوم شدم چټیات الګویی مقدو میزدم بد گباز دان چ برمش اما حقیقت چ آشکار مشد چون که بسیاری انسانا در واقع بد زبان بد کردار لیکن پیش مردم خود خوب نشان میده لیکن امو حالت کی دبلیش بای مو اصلیت خود نشان میده بس ویج نمفهمه و توغ نزدان چه مو گواهی کی حقیقت چه او بر مش ازدان چه اگر حقیقت انسان طرف حق باشه اگر دیونه مشنه باز ما از دان چه ذکر خدا تانه مبره یا علی لہذا انسان د ذکر خدا هر چقدر مشغول باشه تا ملکه نفسانی کی شد که انسان از دنیا رفت د اونجی بیتنه کی آدم خب بیتنه جواب های دو ملک را بیده و از دنیا کی رفت کت خود خو اعمال خور ببره. خب یک چیزی دیگه سوالی است که اگر کسی کی بخایا کت خود خو مال ببره د اونجی آیا برده میتنه نمیتنه لیکن در یک صورت میتنه ببره چطور انفاق کو دیگاره بیدی او برای تو میاره حواله منه یعنی نمنا آدم کت خود خو میتنه ببره خود آدم کت خود خو نمیتنه دمنی قبر خو مال خو گرفته کسی دیگر اگر انفاق کنه می انفاقاتی واجبی انفاق زکات خمس امینار کی میده انسان چیکار منه اونجا آباد منه بلیزی آیت درو عمل منه ولتنظر نفس ما قدمت لغد برای فردای خود درو چیکار منه بلیزی توجه داشته باشه و این کار اگر کت اونجا درو آباد منه کده ذکر این مال کی دیگر دی برای تو میاره اگر پیش خود آدم باشه یعنی می وبال جان انسان جور میشه وقتی که از دنیا بره دیگه عیش و عیاشی منه باید جواب شرعی بده. خلاصه کلامی میشه که عبرت آدم اگر بگیره دمینی قرآنم عبرت های فراوانی را ذکر کرده شاوی روزم خلاصه گپ که گفته شد شاو روز که میشه دمینی عبرت است برای اولیل ابصار کسانی که بصیرت داره اینا عبرت دمینیش و قصه هایی که دمینی قرآن است هر کدام از نه دمینیش عبرت است دمینی حیوانات که آدم توغمونه عبرت است که زمینی زو گوبر و خون و تمام شیر صاف و گوارا خدا از منی زبور من برای نوشیدن انسان اینا تمام منیش عبرت است که آدم عبرت بگیره و د خوب نتایج برسه د یاد خدا باشه و د رای خدا باشه که بیتنا زنجی با ایمان از دنیا بره. د منی قرآن کریم یک آیت است یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون نمرین مگر اینکه مؤمن از دنیا برین مسلمان از دنیا برین. دیر روز می آیت رم مناسبتی حج بیان کردم. خب آدم باید کی تقوا داشته باشه و حق تقوا را باید رعایت کنه حق تقوا تاکي بیتنا از دنیا مسلمان بره مسلمان کی رفت یقینا اون جواب نکیر و منکر آدم میتنه بیده اگر نه دونجی بس انسان کی جواب نه دادنه تنیست دایرکت بس امین امنه د زمانی رسول بعد از رسول خدا امام علی علیه السلام همون زمان سلمان بود گفت یک نفر دید درو تیر مشد عبرت گرفتن را مگم درو که تیر مشد در اونجا دید که یک لوهار اما آهنگر آینه سرخ کده درو که گو چیز جور منه او آینه که دید
غش کدی تا پرید وقتی تا پرید سلمان آمد بال کرد گفت چی شده تو را؟ گفت ما و آیت ده یاد امامات که لهم مقامع من حدید، برای جهنمیا گرز آهنی است، گرز آهنی برای جهنمیا است که در سر از نامیزنه، برای جهنمیا است. ثم صب فوق رأسی من عذاب حمیم، از بلی سر از نا امو آوی جوش ده بلی سر از نا اندخته موشه، گرزهای آهنی که در زنا عذاب موشه ونا. مگه ما او ده یاد امامات ای آهن دیده او ده یاد چم ده، ای موشه عبرت. خب بلی هر چیز انسان امینم نه اگر عبرت بگیره اعمال چی خوب موشه. ور محمد و آل محمد صلوات. صلى الله عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. حضرت زینب سلام الله علیها ام سلمہ بیان منا کی وقت کی عروسی شد ازدواج میں خاص کنا روزی ازدواجم مگر روزی یک خاطر اورد کی بایا کم ذرا از لحاظ ظاهری کم ذرا سجاو کنا، از لحاظ چهره از لحاظ میک اپ وغیرہ چون عروسی شد. اما نفر گفت نه چهرهزم کار نگر. گفت چرا این روز عروسی شما است؟ گفت نه امام حسین علیه السلام را گفتی برار از ما یمی چهره را خوش کرد. مگارسی کرد رفت خانه بخت. چند روز که تیر شد ام سلمہ مگه ما رفتم خانه زینب کبرا سلام الله علیها، دیدم که چمایش سرخ شده گریه‌مو ندارم. از بیبی پرسان کردم بیبی چرا گریه‌مونی؟ گفت 3 روز شده حسین ندیدم، 3 روز شده حسین ندیدم. مگه ما رفتم پیش امام حسین خانه بزی دمینه روایت ذکر نکرده که فاصله خانه امام حسین کرد خانه حضرت زینب چه قصبت. مگه پیش امام حسین مور توغ مونه که زانوی غم د بغل گرفته درو گریه مونه. مولا گفت یا ابا عبدالله چرا گریه مونی؟ گفت 3 روز شده و خوار خو ندیدم، 3 روز شده ندیدم. مگه خوب بیا برو خانهش برین ملاقات کنین. مور خانهشی میبینه که زینب کبرا خواه از منی دروازه از کنار روزانه است، از منی جو درو افته و مایه ده بلی صورت چی افته و امده خود امام مایه ابای خبور کرده بلی پیش صورت چی میگره پیش صورت چی که افته و صورت زینب را اذیت نکنه. خود چی مور درای از افته و استموشه درا که استموشه باز یک لحظه که تیر موشه بیدار موشه زینب خوشحال موشه. ما د بغل خو میگره مولا حسین را کیم دی خانه خوشحال موشه. باز امونجی مگه خوب چقدر دیر آمادی روی بروی از ما استه شدی مرا خواو از ما خراب نشنه. مگه ما کی جبران کنو میره ای جبران نظیره. مگه در زمانی منا کی وقتی میبینه که امام حسین علیه السلام د منی گودی قتلگاه هسته که د بلیش افتوه د بلی بدن چی د چشت روز امام باقر علیه السلام مگه کی بدن امام حسین علیه السلام 1950 زخم داشت. دمو جای بی بی زینب یک شرح حال حضرت زینب سلام الله علیها استمو. 1950 زخم داشت. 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 1950 زخم داش
تموز
مگا بیان منینمنا کی زینب کبرا سلام الله علیها میخوای جبران کنه او چیز را کی امام حسین علیه السلام برای چه کده بود ما مگا ما پیش از ما چیزی نیه سوای از کی امو حالت چیز است امو چیز مگا یک حالتی مگه ما سوای ازی که اینا لما تدیست از ما بند است ما نمیتونم بلی از تو ما سایه کنم مگه دمونجی رسول خدا را زینب کبرا سلام الله علیها یاد مونه و خودی زینب کبرا دنمونجی یک روزه میخانه روزه زینب کبرا چی است مگه وقتی بدن حضرت دمینه بلی خاک دمینه گودی قتلگاه است رسول خدا را مگه یا محمد و محمدا عليك صلى عليك مليك السماء درود خدا بر تو هذا حسینک کدام حسین حسینی کی بارها زینب کبرا دیده بود کی رسول خدا د بلی سینه خو خاو میداد بارها رسول خدا دیده بود کی بلی منبر وقتی کی امام حسین وارد مسجد مشد از منبر تا شد مورافت ور بغل مقدمات د بلی زانوی خمیشن و او حسینی کی وقتی رسول خدا د سجده مورافت امام حسین میمات د بلی پشت رسول خدا بازی مقد سجده سر خبال نمکد تا امام حسین پس نمشد و او حسین کیونکه هذا حسینک مرمل بالدماء ای حسین استویا که دمنه خون آغشته است بدن چی پرخونه مقطع الاعضاء که بدن چی قطعه شده ألا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون